ببین منو کجا آوردی؟ اگه تو تصادف می‌کردی یه جای معمولی منو می‌بردن، الان محل شهدا منو آوردن، جای شهدا منو آوردن، با احترامات منو آوردن. سلام برسه. باشه چلوم جبر رو کی میبره بذار بهش بگم، بذار یه چیزی بهش بگم. صبر حضرت زینب ازش بخواه برای من باشه. تو که میدونی من چیزی دیوونت بودم باشه. بگو دیوونه نشه مامانم، صبر داشته باشه. خب باشه. به نفع اسلام، به نفع ایران، اسرائیل آمریکا از بین برن. خب خود شما امثال شما خونه شما امثال شما هدر نره. ظهور آقا امام زمان خدا به همراه میدونم تو دعا برام کردی. الله یار صاحب زمان در مبارک فداش با امام حسین نظر ابوالفضل عباس بود. فدات شم پشت آقا یه روز نشد، یک روز بعد از آقا رفت سریع بعد از آقا طاقت نگیر. فدات شم مبارکت باشه مادر. تتقاری مامان تا ازش رضایت نداشتی بیرون نمیرفته. خدا تا خداحافظی نمیکرد نمیرفته. منو کرد مادر شهید، پدرشو کرد پدر شهید. وجودش افتخار، رفتنش افتخار. پرچم جاش نبود، گفتم برو یه پرچم 2 متری براش بیار. پرچم ایران کمشه، کوچیکه براش. گفتم برو 2 متری براش تهیه کن. شکرا لله، الحمدلله. بچم سیده و پیش